میکنم خدمتتون با جلسه 17 هم از دوره آزمون محاسبات در خدمتتون هستم. جلسه درس استاتیک و ادامه جبر بردارها به روش تحلیلی همونطوری که وعده کرده بودیم رو این جلسه در خدمتتون هستیم. جلسه گذشته با هم روش‌های هندسی و ترسیمی رو مرور کردیم. تو این جلسه میریم سراغ روش تحلیلی. قبل از اینکه بخوام وارد آموزش بشم ازتون خواهشمندم که اگه ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید کانال رو حتما سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک بفرمایید و اگه ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب من بی وقت سراغ پاورپوینت هم دوره آموزش استاتیک جلسه 17 و جبر بردارها روش تحلیلی. طبق جلسه گذشته همونطوری که دیدید من در حقیقت دو بردار رو داریم و میخوایم جبر این دو بردار رو با هم به دست بیاریم. گفتیم که توی این قسمت رو باید یادمون باشه که آ خودش از دو مؤلفه گفتیم تشکیل شده، یعنی آ x به علاوه آ y و ب هم از دو مؤلفه تشکیل شده، یعنی ب x به علاوه به y یا به y. خب اگه یک زاویه‌ای ما اینجا برای ب داشته باشیم تتا و یک زاویه برای آ اینجا داشته باشیم آلفا و این رو هم یک متوازی الاضلاع رو ترسیم کنیم و این برآیند بردارمون هم اینجا ترسیم کنیم به مقدار طولانی تره اسمش رو بذاریم R. در روش تحلیلی اول یه سری مسائل داریم که اینو خب میدونیم. آی x چی هست؟ آی x هست آ سینوس آلفا. آی y هم هست آ کوسینوس آلفا. این رو برای ب هم داریم. ب x هست به کوسینوس تتا و به وای هم هست به سینوس تتا. خب این موارد رو با هم میدونستیم، قبلا هم دیده بودیم، مؤلفه ها رو به یک بردار رو به مؤلفه هاش تجزیه کرده بودیم، به دست آورده بودیم نسبت زاویه هاشون چطوری به دست بیاد. اما در مورد R میشه رادیکال سیگمای مؤلفه هایی که در راستای x داشتیم به توان 2 جمع مؤلفه های راستای x هم، یعنی آ سینوس آلفا و ب کوسینوس بتا و کوسینوس تتا به توان 2 به علاوه مؤلفه هایی که در راستای y داشتیم یا y به توان 2 که اینجا بوده آ کوسینوس آلفا به سینوس تتا. یعنی چی؟ ما اینجا وقتی اینو میایم تجزیه میکنیم یک برداری اینجا داریم، یک بردار دیگه هم اینجا داریم، یک بردار اینجا داریم، یک بردار دیگه هم اینجا دوباره داریم که اگه این بردارها رو بخوایم در حقیقت مؤلفه ها رو بنویسیم یک آی x داریم و برای این قسمت هم یعنی برای این یکی بردارمون هم یک به x داریم مؤلفه، یک آی y داریم یا یک به y داریم. درست شد؟ اینجا سیگمای مؤلفه های x سیگمای مؤلفه های y که ما هم دیدیم این رو و این رابطه رو که این همون رابطه فیثاغورس. درست شد؟ این همون رابطه فیثاغورس هستش. خب اما اگر بخوایم بردار A رو بنویسیم، بردار A رو چطوری می نوشتیم؟ در حقیقت می نوشتیم AX I به علاوه B Y J
این کاملا شکل درستش بود و بردار B هم بود به XI به علاوه به YJ. و اینجا من اشتباه نوشتم AYJ، جا A هستش. و میدونیم که اگر دو تا بردار رو بخوایم با هم جمع بکنیم A به علاوه به و منهای به چطوری میشه؟ در حقیقت مؤلفه هاشون با هم جمع میشه دیگه، یعنی میشه آی چی؟ آی x به علاوه منهای به x در آی به علاوه به، من این پایین می نویسم آی وای به علاوه منهای بی وای در جی. و یکی از نکات خیلی مهمی که ما داریم اینه که آ به علاوه ب مساوی آر این خاصیت جابجایی داره تو جمع، یعنی ب به علاوه ای هم مساوی آر هستش. خب این خاصیت جابجایی جمع رو هم که میدونیم که مثلا آ منهای ب رو میتونیم بنویسیم آ به علاوه پرانتز باز منهای ب. خب از نکات مهمی که توی روش تحلیلی با هم داشتیم یکی همین آر بود که رادیکال زیگمای مؤلفه های x به توان 2 به علاوه زیگمای مؤلفه های y به توان 2 که باید بدونیم r به این شکل به دست میاد. خب این مؤلفه ها رو که قبلا داشتیم، تعریف a به مؤلفه هاشو داشتیم، یه خاصیت جابجایی جمع که میتونیم جابجایی داشته باشیم توی جمع رو که این رو هم میدونستید، بهتون توضیح دادیم. این رو تمرین بفرمایید. نکته کامنتی چیزی داشتید زیر این ویدیو برای من بذارید. تا جلساتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.